درود و وقت شما بخیر. سومین دور نشست دوحه به میزبانی سازمان ملل متحد در مورد افغانستان قرار است در آخر ماه ژوئن امسال در دوحه پایتخت قطر برگزار شود. در نشست برخلاف دو نشست قبلی سازمان ملل متحد در مورد افغانستان از مخالفان سیاسی و فعالان مدنی افغانستان دعوت نشده است. شمار از فعالان مدنی و مقامات حکومت پیشین افغانستان و همچنان چهره‌های جهادی این کشور نشست دوحه را با عنوان مشروعیت بخشی تدریجی به طالبان عنوان کردند. در این گفتگو با آقای مصطفی مدثر، کارشناس روابط بین الملل، در این مورد بیشتر صحبت می‌کنیم. آقای مدثر، همونطور که در جریان هستین، در دو نشست قبلی سازمان ملل متحد از طالبان دعوت به عمل آمد. حداقل در یک نشست اخیر، دومین نشستی که در دوحه برگزار شد، طالبان پیش‌شرط‌هایی را گذاشتند و در این نشست حضور نیافتند. همچنین سازمان ملل متحد هم در دو نشست قبلی سفارش‌هایی به طالبان داشتند که ظاهراً هیچ یک از سفارش‌ها سوی طالبان برآورده نشده. در این نشست طالبان احتمالاً حضور خواهد یافت. همونطور که معلوم میشه، از دید شما آیا سازمان ملل متحد در قبال خواست طالبان یا در برابر خواست‌های طالبان کوتاه آمده؟ من نگاهی کمی متفاوت‌تر از فکر میکنم به نشست دوحه. میخوایم شروع گفتگو را از نقل قول سرمنشی سازمان ملل بکنم که در پایان دومین نشست دوحه گفت که خواسته هایی را که طالبان دارند به معنای به مشروعیت پذیرفته شدنشان است. از اون زمان تا حالا چیز زیاد تفاوت نکرده، اما یک چیزی را که تفاوت کرده که داره طالبان از او سود میبرند، رقابت است که میان کشورهای منطقه، ایالات متحده آمریکا و روس‌ها هر روز افزایش پیدا میکنند و فکر میکنن که میدان بازی میدان افغانستان است. زمانی که طالبان هنوز به قدرت نرسیده بودن یا قدرت برشان داده نشده بود، به اصطلاح دیگر ایالات متحده آمریکا تلاش میکرد کشورهای منطقه را به منسجم بکنند و نیازمند به کشورهای مثل هند، چین، پاکستان، ایران و روسیه. اما حالا وارونه شده. ایالات متحده آمریکا برعکس بیشتر کشورهای منطقه نیازمند همکاری با طالبان شدند. با استراتژی که آمریکایی‌ها گرفتن، کشورهای منطقه تصورشان این بود که با شکست جمهوریت و آمدن طالبان یک دست به دامن از یا سقوط میکنن و یا میتونن که علیه منافع ایالات متحده آمریکا از این حضور چانه‌زنی کنند. اما شما میدونید که با پول‌هایی که ایالات متحده آمریکا میپردازه و با رابطه راهبردی را که به نحو با طالبان و پیش گرفته، کشورهای منطقه را نگران ساخته. و شما میدونید که وضعیت در پاکستان بالای سطح گراف ناامنی به اساس آمار ارقامی که نهادهای مطالعاتی آمریکا میدن، بالای 100 مرتبه بیشتر شده عملات انفجاری. همین گونه عملات تا قلب شهرهای بزرگ ایران پیش رفته. همچنان داعش و روسیه و کشورهای آسیای مرکزی حضور پیدا کرده. وقتی که ما تمام این نشانه ها و گزاره ها را کنار هم میذاریم، میبینیم که روند نشست دوحه یا روند دوحه بیشتر از اینکه بحث مشروعیت به طالبان باشه، یک نوع درگیری منازعه میان قدرت‌های منطقه‌ای و قدرت‌های جهانی را بر سر طالبان میدانیم. به شک نیست که طالبان از این وضعیت سود میبرند، اما یک توهم به طالبان ایجاد نشه که فکر کنن یا بسیار گروه تواناستند و یک گروه بسیار مهم هستند. تمام کشورهای منطقه و جهان به طالبان نگاه ابزاری داره. بله، همونطور که شما اشاره کردین، سازمان ملل متحد به نوعی وسیله شده بین قدرت‌های جهان. چقدر این پرستی یا به اصطلاح جایگاه این سازمان را به عنوان یک سازمان بی‌طرف زیر سوال میبره؟ ببینید، هیچ چیزی در محیط بین‌الملل بی‌طرفی وجود نداره. شما هیچ بی‌طرفی مطلق وجود نداره. طرح‌های سازمان ملل، اگه ما بریم یک گذشته افغانستان نگاه بکنیم، طرحی را که بلینسیون داشتن، طرحی را که بیشتر داشتن، حکومت آقای نجیب را که ببینیم، قاعده بازی در افغانستان و حافظه سیاسی تاریخی افغانستان نشون میدن تا زمانی که کشورهای منطقه منافعشان در افغانستان تامین نشه، هیچ طرح سازمان ملل نمیتونه تطبیق شد. سازمان ملل تمام تلاشش است که از یک بحران دیگه جلوگیری بکنه. میگونه بحرانی که در غزه، بحرانی که در اوکراین، بحرانی که در افغانستان است. یعنی عملاً با سه بحران، با مثلث از بحران‌ها طرف است
و فکر میکنه که با تعامل با طالبان، البته سازمان ملل با طالبان در تعامل است، با تعامل بیشتر با طالبان فکر میکنه که این بحران مدیریت میکنه. اما من با برداشت این است که تمام کشورهای منطقه بیشتر از اینکه نگران منافع سیاسی یا منافع اقتصادی باشند، نگران منافع امنیتی خود هستند. هر کشور همسایه افغانستان و کشور منطقه واسه که بحث افغانستان و بحث طالبان میشه، نخستین پرسششان تروریست های فرامرزی است، نخستین پرسششان امنیت مرزایشان است. یعنی طالبان، ما بازم تاکید میکنم، اگر برای همین توهم دست داده که فکر میکنم واقعا افغانستان یک کشور بسیار مهم استراتژیک است و بحران دایی باعث میشه که میلیاردها دلار دنیا تاوان بکنن، یا کدام بندر استراتژیک داره یا کدام آبرای استراتژیک داره، یک توهم است و یک واقعیت نیست متاسفانه. بله آقای مدثر، فکر میکنیم که چرا حضور طالبان در چنین نشست مهم است برای کشورها؟ همونطور که شما گفتین در نشست‌های قبلی به کل سازمان ملل متحد خوبی اشاره کرد که اگر ما خواستهای طالبان را برای حضور در این نشست بپذیریم، در واقع ما آنها را مشروعیت دادیم. پس چرا اینا میخواین در این نشست طالبان حضور داشته باشه؟ ببینید، طالبان یک واقعیت تلخ است، اما کل حقیقت جغرافیایی به نام افغانستان وجود ندارد. طالبان یک طرف قضیه در افغانستان هستند، جغرافیا را به دست دارند، کشورها و سازمان ملل میخواد هر برنامه را که تطبیق باید بکنه شده جغرافیای افغانستان که طالبان است. اما طالبان تا هنوز را نپذیرفتند که فقط یک طرف قضیه افغانستان هستند، یک واقعیت تلخ افغانستان هستند. زنان افغانستان، جبهات نظامی یا جبهات مقاومت افغانستان، جامعه مدنی افغانستان، رسانه‌های افغانستان و مردم افغانستان واقعیت‌های دیگری هستند که طالبان نادیده میگیرند و تمام تلاشی را که طالبان داره برای یک دست سازی است. جهان داره تلاش داره که مقدار تنوع باشد، اما یک چیزی را که ما فراموش نکنیم که دارن جهان از گذشته‌های دور از زمانی که طالبان به قدرت رسید تلاش میکنن که با طالب خوب وارد معامله شوند یا وارد معادله شوند و تلاش میکنن که یک مقدار طالبان را تنوع پذیر بسازند، اما طالبان عکس از را انجام میدن. نمونه بسیار خوبش روز گذشته تلویزیون تمدن در آستانه در شروع نشست دوحه بسته کردن و یک پیام بسیار مهم است به دنیا که ما تنوعی به نام غیر سنی، قرائت جزمندشانه تگرای خودم و چیزی به نام رسانه، چیزی به نام حزب، چیزی به نام دانشگاه را می‌پذیریم. این یک پیام بسیار واضح است، اما متاسفانه چون جهان نگاهش به افغانستان یک نگاه بشری و سیاسی نیست، نگاهش امنیتی استخباراتی است، وضعیت به این نشان داده. همونطور که شما اشاره کردین چیزی به نام معامله با طالبان خوب گفتین، قرار است در نشست دوحه که در آخر ماه برگزار میشه کدام معامله‌ای صورت بگیره با طالبان؟ ببینید، من اول میگم که کدام طالب خوب، کدام طالب آمده بحث مکتب باز کنه، کدام طالب آمده بحث زن. ما در بین طالب خوب بد نمیگم، شاید این اصطلاح کمی دقیق‌تر باشه، بد و بدتر. اما اگر هر معامله صورت بگیرن کشورهای منطقه بیشتر زیان میکنن. تا 3 سالی را که گذشتن تمام انعطاف و نرمشی را که کشورهای منطقه و سازمان ملل نشان داده کدام خواستشان طالبان تا هنوز تا زمان. ببینید، طالبان با قدرت، با زور به قدرت رسیدن، با جنگ به قدرت رسیدن و تا زمانی که زبان زور و فشار نباشن، خب یا میان چیزایی را که مطرح میکنن تحریم چند تا مقامات. ارشدترین مقام طالب که عمل تحریم است و $10 میلیون بر سر از FBI امریکا گذاشته، تازه به امارات متحده یک سفر رسمی رفته و بسیار تبلیغات رسانه‌ای موضوع کردن. اما کشورهای منطقه و سازمان ملل باید بدانند که طالب طرف تعامل نیست، چون باور طالب، ایدئولوژی طالب زور است و خشونت. شما دو تا ابزار خشونت و زور از طالب که بگیرید دیگه باز ماهیت طالب زیر پرسش میره. شما با کشورهای منطقه مشارکت کردید. کشورهای منطقه در یک قالب جمع شدن به حکومت مسکو و همچنین در جریان است در تهران برگزار شود. فکر می‌کنید که کشورهای منطقه در فرمت چقدر اجماعی نظر خواهد داشت با برگزار کنندگان نشست دوحه برای خودی؟ من میخوایم اول یک توضیح بدم که نشست مسکو در واقع در اعتراض بر نشست دوحه بود
که روس‌ها و کشورهای منطقه دور زده شدند. شما می‌بینید که در نشست مسکو از نامش پیداست روس‌ها، آسیای مرکزی، ایرانی‌ها بسیار فعال هستند، اما در نشست دوحه ایالات متحده آمریکا، کشورهای اروپایی مطرح هستند. تمام کشورهایی را که شما در نشست مسکو میان خواسته هایشان متفاوت است. پاکستانیان نگاه متفاوت‌تر دارند. یک موضوع شاید بسیار برای شنونده ها و بیننده های شما جالب باشد. به هر میزانی که حکومت طالبان عمرش زیادتر میشه، به جای از اینکه پاکستانی‌ها با این نزدیک شن، پاکستانی‌ها دور میشن. به دلیل از اینکه منافع ملی پاکستان هر روز زیر پرسش میره و امنیت ملی پاکستان و وجود پاکستان زیر تهدید است. خواسته های کاملا متفاوت داره. هندی ها نگاه متفاوت دارن، هنوز نگاهشان به افغانستان نگاه ضد پاکستانی است، تلاش میکنن که از این بستر استفاده کنن. ایرانی ها فقط نگاهشان به مرزهای خودشان است و برنامه‌ای که دارند. آسیای مرکزی و روس‌ها نگاه متفاوت داره. حتی نشست مسکو که یک نشست فرمت منطقه‌ای روس محور هم است، باز اون کشورهای منطقه روی یک مورد اجماع ندارن. پاکستانی بحث شنی است که با تی تی پی چی میکنند. ایرانی ها بحثشون بحث جهیش عدل و بحث آبهای افغانستان است. و حالا بحث مهاجرین هم اضافه شد. آسیای مرکزی بحث تروریستان فرامرزی و امنیت سه کشور. یعنی هیچ کدام کشور خواسته روی یک خواسته مشخص اجماع ندارن. حکومت فراگیر تمامش دارن صحبت میکنن، اما حکومت فراگیر آقای مدثر، بیشتر کشورها که در فرمت مسکو هستند رابطه خیلی نزدیک با طالبان برقرار کردن، از جمله جمهوری اسلامی و روسیه. فکر میکنید موضوع فرمت مسکو با موضوع نشست دوحه کاملا متضاد خواهد بود؟ من برداشتم این است که چون حضور امریکایی‌ها و سازمان ملل در نشست دوحه بسیار مهمتر است و در نشست و فکر میکنم که کشورهای منطقه که دارن دور زده میشن تلاش میکنن که پیش از نشست یک نشست دیگر هم برگزار بکنن، اگرچه تمام کشورهای منطقه نماینده‌شون حضور دارن. اما شما بهتر میدانید جایی که نماینده ایالات متحده آمریکا باشه در نشست دوحه، جایی که نماینده قطر و سازمان ملل باشه، طبیعتاً که کشورهای منطقه در جا ندارن. بیشتر باور من است که تلاش میکنن که نشان بدن که در نشست دوحه کشورهای منطقه نادیده گرفته شود، یک فرمت دیگه و یک نشست دیگه است که میتونن فیصله و تعامل یا معامله را که بیشتر شما از اون بردین با طالبان صورت بگیره. باز ما میتونیم که ایره و چالش مواجه کنیم. و طالبان بیشتر به کدام نشست اهمیت بیشتر نشست دوحه برای طالبان اهمیت داره یا فرمت مسکو؟ ببینید طالبان به خاطر از اینکه بتونن استفاده بکنن یک نشست تبلیغ، چون هیچ کشوری به رسمیت نمیشناسن، حتی اگر یک کشور افریقایی جنوبی هم نمیفهم که یک نشست برگزار بکنن، از این نماینده‌اش میرن. شما به یاد دارین که نماینده و سفرهای طالبان ساده ترین مهمونی که دعوت میشن صبح افتخار عکس میگیرن و تمام رسانه‌های طالبان از این استفاده تبلیغاتی میکنن. اما گونه که من در آغاز و در مقدمه گفتم، اختلاف کشورها را، هم کشورهای قدرت‌های جهانی را و هم قدرت‌های منطقه‌ای باعث شده که طالبان از این سود ببرن و هر چقدر نشستی که در مورد افغانستان باشه، حتی نماینده طالبان که نمادین حضور داشته باشه، برای طالب یک فرصت است، چون شما می‌دانید که هیچ کشور طالب هنوز به رسمیت نشناخته. و همونطور در جریان هستیم هنوز در سومین دور نشست دوحه قرار است در دوحه برگزار شود. هیچ نماینده‌ای از فعالان مدنی افغانستان، مخالفان سیاسی طالبان دعوت نشده. این جایگاه خالی چقدر میتونه دخنه باشه در چنین نشست‌هایی که در مورد افغانستان برگزار میشه؟ اما گونه که طالب میخواد یک دستسازی بکنه، اگر نماینده جامعه مدنی افغانستان، نماینده مخالفین سیاسی افغانستان، مخالفین نظامی یا جبهات منظورم است، حضور نداشته باشند، نماینده رسانه‌ها تنها محوری که صدای مردم از درون افغانستان با تمام مشکلاتش و که عدم دسترسی به اطلاعات است بیرون نکنند، فکر میکنم که پس یک معامله است. دیره میتونستن که بدون نشست دوحه برگزار بکنند. اما شاید یک معامله باشه، شاید یک تعامل باشه، یک تعامل کاملا یک طرفه و یک تعامل ناکام. شما باید دارین که یکی از شرط‌هایی که تلاش داشت طالبان در مورد حضورشان در نشست دوحه بود که از مخالفین کسی حضور نداشته باشند و اعضای جامعه مدنی را
طالب اگر نباشه، طالب نماها باشه یا بیشتر لابیگران طالب که روزها در رسانه‌ها و در فضای مجازی بیشتر ایجاد شدن یا تلاش دارن که برن هر فرمت. ببینید تاریخ افغانستان نشان داده که هیچ گروهی به تنهایی نمیتونه به کشور حکومت بکنه تا زمانی که اجماع سیاسی وجود نداشته باشه، هم اجماع داخلی و هم اجماع منطقوی. بعضیا اما ادعای مستقل بودن خیلی در میرن. افغانستان کانسپتش زمینش کاملا متفاوت است. هر کشور منطقه اگر منافعش تامین نشه، باز وضعیت در افغانستان بحرانی است و همین گونه گروه‌های سیاسی، جامعه مدنی و اقشار مختلف و نخبگان مختلف از قشرهای مختلف تا زمانی که به اجماع نرسه متاسفانه هیچ چیزی نمیشه. ما در جمهوریت شاهدش بودیم. دلیل فروپاشی جمهوریت طالب نیست، عدم اجماع سیاسی نخبگان است که در یک روز دو تا تحلیل برگزار کردن، هر کدامشان به یک نشست متفاوت و یک فرمت متفاوت دعوت میشن. از این اگر طالبان درس نگیره که من خیلی باور ندارم درس میگیرم، این بحران همچنان تداوم پیدا میکنه. همونطور در جریان هستیم دو نشست قبلی سازمان ملل متحد بدون کدام نتیجه ملموس به پایان رسید. البته بهانه هم همین بود که یک حضور نداشتن. فکر میکنید که سومین دور دوحه برآیند خواهد داشت در حالی که تنها طالبان در حضور داره و قشر دیگری از جامعه افغانستان، سیاسیون و همچنان فعالان مدنی، کنشگران زنان در این نشست حضور ندارند؟ من فکر میکنم تفاوت چندان نخواهد داشتن. فقط اون زمان طالبان حضور نداشت، سایر قشرها وجود داشت. حالا طالب حضور داره، شاید قشر تاثیرگذارتر باشه طالب به خاطر زور و استفاده از خشونت، اما باز کاملا زمان ما میتونیم نشست دوحه را نشست تاثیرگذار و با دستاورد و دارای یک نتیجه بدانیم که در مورد زنان افغانستان یک تصمیم عادلانه گرفته شود، در مورد جوانان افغانستان یک تصمیم عادلانه گرفته شود، در مورد رسانه‌ها، در مورد انتخابات. نمیشه شما وزیر سرطانیتان یک آخوند است، یک ملاست. روحانیون در افغانستان تاثیرگذار هستند، یک قشر محدود هستند. فراموش نکنید که تمام قشرهای دیگر دروازش بسته است و این قشرهای دیگر را طالب جدی نمیگیره و تلاش داره که یک دست بسازه. با مدرسه و با ملا هیچ جای دنیا حکومت ساخته نشده. افغانستان مستثنا نخواهد بود که حکومت ساخته شد. من خیلی باور ندارم به حتی اگر یک معامله در کار باشه، حتی اگر بحث مشروعیتی طالبان باشه، اگر نتیجه منظوری است که ما میریم به طرف ثبات و ما میریم عملا طالب انعطاف نشون میده. طالب در آستانه نشست دوحه در سر پل در پنجشیر مردم را شلاق میزنه و افتخار اعلام میکنه و رسانه‌های افغانستان یکی به دنبال دیگه میبنده. اعضا میگه که صبح افتخار میگه که ما چیزی به نام اعضا رو نمیپذیریم، یعنی تنوع و تکثر و دیگران رو نمیپذیریم. ممنون آقای مصطفی مدثر، شناس روابط بین الملل. ممنون از شما.